تیر برق چوبیم در انتهای روستا، بی فروغم کرده سنگ بچه های روستا. ریشه‌ام جا مانده در باغی که صدها سرو داشت. کوچ کردم از وطن تنها برای روستا. یاد دارم در زمین وقتی مرا می کاشتند، پیکرم را بوسه می زد کدخدای روستا. حال اما خود شنیدم از کلاغی روی سیم، قدر یک ارزن نمی ارزم برای روستا. قحطی هیزم اهالی را به فکر انداخته است، بد نگاهم می کند دیزی سرای روستا. من که خواهم سوخت حرفی نیست، اما کدخدا تیر سیمانی نخواهد شد عصای روستا.